الدورة النيابية الرابعة السنة التشريعية الثالثة. مجلس عراق بعد از 4 سال فعالیت امروز پنجشنبه رسما به کار خود پایان داد. تا بیش از 25 میلیون عراقی واجد شرایط مشارکت در انتخابات نمایندگان جدید خود را انتخاب کنند. فضای تبلیغاتی و تصاویر زیاد نامزدهای انتخاباتی کاملا چهره شهر بغداد را تغییر داده. به میان مردم رفتیم و از آنها پرسیدیم که از نامزدهای انتخاباتیشان چه توقعی دارند. هل انه خلاص انه احنا نعزف عن الانتخابات او نبتعد؟ لا ابدا. آیا عدم مشارکت در انتخابات کارساز خواهد بود؟ خیر، این اقدام نه تنها برای عراق کارساز نیست، بلکه ممکنه باعث بشه تا افرادی که صلاحیت ندارن زمام امور رو به دست بگیرن. برای همین من در انتخابات شرکت میکنم. امیدواریم با مشارکت وسیع مردم در انتخابات بتوانیم سرنوشت کشورمان را به نحو احسن تغییر دهیم. تفاوت این دور از انتخابات مجلس عراق با مجلس گذشته در این است که شمار گروه‌های محور مقاومت در رقابت‌های انتخاباتی بیشتر شده و افزون بر گروه‌های سیاسی الفتح، جریان صدر، ائتلاف دولت قانون و قوت دوللوطنیه که جزو حامیان اصلی بسیج مردمی هستند، جریان جدیدی به نام حقوق کارگری اولویتش اخراج بی قید و شرط اشغالگران از این کشور اعلام شده. بعض الاجندات الخارجيه كالاراده الامريكيه. برخی دستهای خارجی همچون امریکا سعی دارن عراق را تحت کنترل خودشون در بیارن. اونها به دنبال کاهش مشارکت مردمی هستن تا به اهدافشون برسن. انتخابات عراق همانند سالهای گذشته باز هم در دو مرحله برگزار خواهد شد. یک مرحله به نام انتخابات عمومی که روزی یک شنبه هفته آینده خواهد بود و دیگری انتخابات خاص است که فردا جمعه برگزار خواهد شد. انتخابات خاص مختص مشارکت نیروهای مسلح، پرسنل بیمارستان‌ها و زندانیان است. جلال خالدی، خبرگزاری صدا و سیما، بغداد.